خب نمیدونم توی که داری این ویدیو رو میبینی من قبل میشناسی یا اینکه تازه به این ویدیو کلیک کردی، ولی هیچ چیزی اتفاقی نیست. یه داستانی براتون تعریف کنم که 6 ماه پیش بر من اتفاق افتاد و تقریبا مسیر زندگی من عوض کرد. من نریمانم. من تصمیم گرفتم که یه کانال یوتیوب بزنم. وقتی 15 16 سالم بود یه کانال یوتیوب زدم. انقدر عشق یوتیوب داشتم، هیچ تجهیزاتی نداشتم. با یه گوشی، یه گوشی آیفون 7 داشتم. با یه لپتاپ قدیمی نشستم بازی می‌کردم، ریاکشن خودم فیلم گرفتم، ریاکشن‌های مختلف می‌گرفتم، چالش و خیلی از بچگی دوست داشتم یوتیوبر شم. بعد وقتی خونه هستیم بریم پای سیستممون و اون پرونده‌ای که برای پلیس ریپورت کردن رو بررسی کنیم که اصلا نمیترسن. ولی خب گذشت و بیخیال اون کار شدم. چند سال گذشت تا رسید به 2 سال پیش. 2 سال پیش من تصمیم گرفتم جدی چالش‌های خیابونی گرفتم، چالش‌های مختلف، با یوتیوبرهای مختلف همکاری داشتم. خیلی ویدیوهای باحالی می‌ساختم تا نقطه عطف چنل من دیت بود. خودتون معرفی می‌کنید؟ مهیار هستم. از اون اول وقتت باد یار. چنل من کلا تقسیم میشه به 2 بخش، قبل دیت و بعد دیت. وقتی ویدیوهای دیت اومد همه ترند شده بود، همه نگاه می‌کردن. خودم با اینکه محتوای مورد علاقم نبود ولی گفتم که بسازم ببینم چی میشه و من ساختم چند تا دیت و خیلی وایرال شد. این نمونه ها رو میبینید که قطعا دیدی و از شانس سفید من بعد از یکی از ویدیوام که وایرال شد سوگنگ به ویدیو من ریاکت زد و نقطه عطف چنل من از اونجا به بعد بود. اومدیم با یه دیت ناشناس دیگه از چنل داداشم نریمان بادسون. اول از خانوما میپرسم بعد شما جواب بدید. از خانوما فروردین ماهیان. پرت و پرت میگی دعوام میشه. من کم پاز میدم، به خدا ببخشید. خیلی خوبم. خیلی وایرال شدم، خیلی ویوام رفت بالا و شروع کردم به ساختن دیت بادکنکی. 2 پارت که ساختم آرزوی این داشتم همیشه ویوام از 100K بره بالاتر و وقتی رفت بالا خیلی خوشحال بودم تا اینکه پارت دوم دیت بادکنکی رو ساختم و اسفند 1400 و چند بود قبلی؟ اسفند چند بود سالی که گذشت؟ الان چندی؟ اسفند سال 430 تلفن به من زنگ زد ساعت 8 صبح. بلند شدم جواب دادم، بعد گفت فیلتر یختون عوض کردیم و اینا. اون نبود. خوابیدم، دوباره یه تلفن دیگه زنگ زد که من مجبور شدم که یه داداش رفتیم تو آره من به همراه 12 تا یوتیوبر دیگه چنلمون بسته شد. وقتی این اتفاق افتاد نمیدونستم که 1 ماه دیگه چنلم باز میشه، 2 ماه دیگه باز میشه. گذشت، هی هرچی میگذشت دیگه اون ناامیدیه که دیگه قرار نیست چنلم برگرده، قرار نیست که این کارو ادامه بدم. همین میگفتن یه پیج دیگه بزن، یه چنل دیگه بزن، ولی نه انگیزه‌شو دیگه داشتم، نه اینکه دیگه در توانم بود که بخوام از صفر شروع کنم. 6 ماه گذشت، اون نبود. تلفن بعدش این بودش که پیجمو و چنلمو قرار پس بدم با تعهد. دیگه وقتی این اتفاق افتاد اینجوری بودم که دیگه الان برای من مهم نیست که دیگه چنل بر نمیگرده. دیگه میخوام چیکار کنم تو اون چنل. 5-6 هزار تا ساب داشتم، همه ویدیوام پاک شده بود و با تعهد پیجمو چنلمو پس گرفتم و نزدیک 20,000 تا فالوور داشتم. ولی وقتی پیجمو پس گرفتم 16,000 نفر بود. خیلیا بلاکم کرده بودن، حق داشتن، چون با یه استوری و یه پست بود که این پیج بسته شده و الان دیگه خیلی سخت پیجم ساجست میشه و دیگه فکر نکنم ویدیوام اونطوری که باید شاید وایرال میشد و واسه همین ناامید شده بودم. چند روز پیش داشتم با خودم فکر میکردم، گفتم که پس اون رویای بچگی، اون کاری که شروع کرده بودی به نظر من نریمانه اون انجام ندادن این کار شکل داد. پشیمون شدم از اینکه دوباره شروع کنم چون نمیدونستم چیکار کنم، خیلی سردرگم بودم. بعد وقتی پس گرفتم دیگه اون ذوق و شوقی که بخوام شروع کنم و نداشتم، چون نزدیک 20,000 تا فالوور تو اینستا داشتم. خیلی‌ها بلاکم کرده بودن، خیلی از فالوورام رفته بودن، خیلی از دوستام و یه خانواده‌ای بودیم که دیگه کنار هم نبودیم. این ویدیویی که دارم میگیرم قرار بود ویدیوی خدافظیم باشه
یه ویدیویی باشه همیشه تو اون چنلی که از بچگی آرزوشو داشتم. ولی با خودم اینجوری بودم که اون نریمانه یا باید ادامه بده رویای بچگیش. گریه میکنم خب. ولی با خودم میگفتم اون نریمان 15-16 سالگی هنوزم همون آرزوی یوتیوبر شدن رو داره. با اینکه یوتیوبر هستم ولی به نظرم از صفر شروع کردن برای من یه ذره سخت بود، ولی باز با این حال به تصمیم گرفتم ادامه بدم. و فقط من نریمان از شما میخوام که اگه این ویدیو رو داری رندوم باز میکنی، قرار نیست اینجا چیزای عادی ببینی قطعاً. یعنی همون موقعم که من دیت میساختم دیت عادی نمیساختم، سعی میکردم همیشه توش خنده باشه، مردم رو بخندونم و 10 دقیقه یه روبی که ویدیو منو میبینن حداقل حالشون خوب باشه تو این شرایط. و ازتون میخوام اگه از قدیم هستین این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید و اگه جدید به این ویدیو کلیک کردین حتما ساب کنید. قول میدم پشیمونتون نکنم. چالش‌های مختلف بگیریم، بگیم، بخندیم، شما رو بیارم تو ویدیوها، از شما کمک بگیرم. کلی ویدیوهای مسخره داریم با هم دیگه و دوست دارم که تو این مسیر کنارم باشید. بعد بگید من از همون اول با نریمان بودم، بعداً به بعدی‌ها ازتون میخوام چنلمو سابسکرایب کنید، چون که با این کار خیلی بهم کمک میکنید. قراره کلی ویدیو باحال بگیریم، کلی با هم بخندیم، با یوتیوبرهای مختلف همکاری کنیم. قراره خیلی بهتون خوش بگذره، قول میدم بهتون پشیمون نمیشید. خیلی منو آنساب کردن، خیلی بلاکم کردم و خیلی سخت ساجس میشم. و واقعا تو همون یه نفر که داری این ویدیو رو میبینی خیلی بهم کمک میکنه که با ساب کردنت، با شیر کردن این ویدیو کلی بشه برای اینکه دوباره من بتونم ویدیو گذاشتن رو شروع کنم و بهتر کنم. آره خلاصه تو حبس که بودی به همبندیام میگفتم یه روز آره نه ایست می‌خواستم بگم حاجی هم یه نفری که تو داری این ویدیو رو میبینی خیلی خوبه که میبینی. دمت گرم بهتون میگم. یعنی اصلا نمیدونم تو چجوری داری این ویدیو رو میبینی، ولی دمت گرم. چون 6 ماه ویدیو نذاشتم، چنلم بسته بود، پیجم بسته بود و اینکه تو داری الان ویدیو رو میبینی واقعا شانس منه. و تو همون یه نفر کمکم بود کردن تو رو خدا جو. هر هفته جمعه ها سعی میکنم هفته یه دونه، شاید هم 2 تا، بستگی حمایتای شما داره، دارم 2 تا ویدیو میگیریم. و اینکه خیلی قراره تو این چنل خوش بگذره. قراره یه خانواده خیلی بزرگ تشکیل بدیم. اسم خانواده‌مون رو موندم چی بذاریم؟ نریمانی ها توی یک خانواده گنگ. واتسون پور، آقا واتسون بمونم ها. فقط میخوام ذره حالتون رو خوب کنم. ازتون میخوام سابسکرایب کنین چنل و پیج اینستامو فالو کنید. جمعه هفته دیگه یه ویدیو داریم، قول میدم بهتون. چون که الان دارین ویدیو رو میبینید ساب کنید، حتما زنگوله رو فعال کنید. هفته دیگه یه ویدیو دیگه میذارم و قرار روتین داشته باشیم و کلی همکاری خفن داریم، قول میدم بهتون. دمتون گرم، مرسی از اینکه من دیدید. امیدوارم که تو این شرایط همه کنار هم دیگه باشیم، هیچ اتفاق بدی برای هیچ کس نیفته. آب الان موقع این ویدیو پخش میشه شاید آب نباشه حاجی. دمتون گرم که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. خیلی خوشحال میشم که حمایت هم کنید، کنار هم دیگه با هم پیشرفت میکنیم، با هم خاطره میسازیم. قول میدم خیلی خفن باشه همه چی. مرسی، میبرمتون تا بعد. من نریمانم. بدترین پایان ویدیو بود حاجی. من نریمانم. یه بار دیگه بگم من نریمانم. دمتون گرم، من نریمانم.